مریم دخترم، این پرونده یه حال پیش تو باشه. من میرم چک کنم ماشین جلوی در آوردن یا نه. خب و تو نیاز نیست با پاهات راه بریم. از این حتما استفاده کن باشه؟ من الان برمیگردم. آرومتر حاله. من از یه چیز هنوز گیجم. تو نمیخوای به اون خونه بری یا نمیخوای با من بری؟ تصمیم آخر دست خودت آره. آره حمزه، برای اولین بار برای خودم تصمیم گرفتم. حتی اگه تصمیمم اشتباه باشه بازم به هیچ وجه پشیمون نمیشم، چون خودم این تصمیمو گرفتم. هیچکیو مقصر نمیدونم. این تصمیمو برای خودم و بچه‌م گرفتم. برای بچه هر دو نیازه، هم پدر هم مادر. اینو هیچ کس بهتر از من نمیتونه بفهمه. تو نمیتونی بهش فشار بیاری. تو دخالت نکن لطفا مریم. من دخالت میکنم و تو هم باید گوش کنی. من اولین نفریم دارم ازش دفاع میکنم. اولین بار؟ تو اینطور فکر میکنی؟ حاله؟ من همیشه و هر لحظه ازت دفاع نکردم. مامان بزرگ از تو طرفداری نمیکرد. حرف بزن. بین گفتن و آینه نشون دادن خیلی فرقه حمزه. تا الان کسی براش همه چی رو روشن کرده؟ نه مریم، کافیه، چیزی نگو. کمک کن، ولش کن مریم، کمک میکن. برو بیرون. نه حاله. حاله حمزه، من میخوام یه مدتی با خودم باشم. میخوام یه مدت تنها باشم. از اون محیط، از حرفاشون، از نگاهاشون میخوام دور باشم. میخوام از همه اینا خودمو دور نگه دارم. حمزه میدونی خیلی وقت شده که حتی یه نفس راحت نکشیدم. نمیتونم این کارو بکنم. حالا دخترم تو حالت خوبه؟ آره بابا، فقط یه خورده خسته شدم. دراز بکش، پاهاتو دراز کن. اون بالش رو بذار. ممنون. آفرین. این خونه مال کیه؟ مال عمو قاضی، دوست باباست. اونا وقتی لندن میان خونه ما. حالا ما اومدیم اینجا و میام خونه اونا. خیلی خونه قشنگی داره. تو میدونی این رنگو بیشتر از همه دوست دارم. رنگشو بابا انتخاب کرده. اون گفت که این رنگ مورد علاقه ای توه. خب وقتی بچه بودی همه ی لباسا و اسباب بازی ی رنگ بنفش رو انتخاب میکردی مگه نه؟ واسه همین فکر کردم هنوزم بنفش رنگ مورد علاقته. با بزرگ شدنت سلیقت که تغییر نکرده. من هیچ تغییری نکردم بابا. قبلا هم گفتم
زمان گذشته ولی من هنوز اونجا وایستادم. الان وقت ناراحت شدن نیست. بابا برای ما ناهاری چیزی سفارش دادی؟ آره دخترم، آره. فقط 5 دقیقه دیگه میاد و برای ایشونم غذای مخصوص. ای بابا اینجوری قدش نمیزنن، محکم بزن. تو هنوز خونه ای؟ اونم با این وضع؟ تو مگه نمیخواستی بری به کارخونه سر بزنی؟ الان میرم مامان. من بعد از 3 ساعت برگشتم و هنوز اتاق چرا توی این وضعیت پسرم؟ تو هیچ وقت اینقدر بی نظم نبودی. این منو بی نظم کرده مامان. همه چیو به هم ریخته. ها؟ 3 ساعته داری به این نگاه میکنی؟ خب چی گفت؟ اصلا کجا با من حرف میزنه مامان؟ اون حرف نمیزنه و من نمیتونم جمعش کنم. هر دوتامون ساکتیم. شجاعت برای چی؟ برای اینکه حالشو بپرسم مامان. توی این 3 ساعت 3 کلمه نتونستم پیدا کنم که بگم چطوری حال. نتونستم حالشو بپرسم. احوال اونی رو میپرسن که ارزش داشته باشه. ارزشو میفهمی؟ ارزش و اهمیت. مامان لطفاً بس کنید دیگه. الو مریم، همه چی خوبه؟ حالت چطوره؟ تا جایی که من یادم میاد گفته بودی میای بهش سر میزنی حمزه. هر لحظه و هر جا. در این خونه رو به روی تو نبستن حمزه. چی شده؟ همه چی خوبه؟ حال خوبه؟ تا الان که اصلا نمیدونم این همسرت با غذا نخوردنش میخواد کیو مجازات کنه. از دیشب هیچی نخورده. تو میدونی که چقدر این براش خطرناکه؟ خب به هر حال بگو الان کجایی؟ خونه ای؟ نه خیر، من توی راهم دارم غذا میارم. از حال بپرس چی دلش میخواد بخوره. این یعنی تو داری میای؟ خیلی زود خودمو میرسونم. میبینمت. تو جایی نمیری حمزه. من نمیذارم بری اونجا. شما فکر میکنید من نمیرم مامان؟ آره بایدم نری. تو باید اونو ول کنی. کی و چطور؟ این رو به خودت میسپارم. اما من نمیتونم ولش کنم. مردم حتی چیزایی که ازش متنفرن و راحت ول نمیکنم. چه برسه به من که خیلی دوستش دارم. چرا برای من از دوست داشتنت حرف میزنی؟ تو اونو دوست نداری پسر، فقط عادته. به خاطر یه پیوند اجباری درگیر این عادت شدی. 3-4 روزی ازش دور باشی این عادتت از بین میره، فراموش میکنی عادت؟ که به نظر میرسه گاهی با عشق حتی آشنام نشدین، چون عشق فراموش نمیشه. من گوله این حرفاتو نمیخورم. گوله این حرفاتو نمیخورم. اصلا نمیذارم پیش اون دختره یه هفت بری. مامان، شما نمیتونید راجع به اون حرف بزنید لطفاً. که اینطور؟ پس تو از این کلمه خوشت نیومد. توی هر زبان دنیا برای همچین زنایی 100 جور محاکمه. مامان لطفاً. سر مامانت داد میزنی حمزه؟ راجع به حال نمیتونید حرف بزنید مامان. من این حرفو میزنم حمزه. اون همچین زنیه، با وجود اینکه شوهر داشت یه معشوقم داشت. مامان بس کنید. حمزه اون همچین آدمی نیست. این حرفایی که شما در مورد حاله میزنید به هیچ وجه درست نیست. زنایی که به شوهرشون خیانت میکنن اینجوری نیستن، مثل حاله نیستن مادر.
سلام علیکم. ببینم میتونم بیام داخل؟ چرا؟ تو اینجا چی کار داری؟ از اینجا برو. حالا لطفاً درو نبند لطفاً. من میخوام ازت عذرخواهی کنم. نکنه روز قیامت رسیده. اینو بدون من اون روزم حاضر نیستم تو رو ببخشم. میدونی که اگه من تو رو نبخشم پس خداوندم تو رو نمیبخشه. سمینم همینو میگه که اگه تو منو نبخشی پس اونم نمیبخشی. حالا لطفاً فقط یه بار به حرفام گوش کن. من اشتباه خیلی بزرگی کردم. اشتباه نه، گناه. آره، گناه خالی نه، گناه بزرگ، گناه کبیره که اگه توی دریا هم بندازی آب اون دریا خشک میشه. حالا من تنها گناهکار نبودم. زنم و با هم شریک جرم بود. من کی بهت گفتم که اونو بخشیدم؟ بخشیدن ثواب بزرگی داره. چون تو میخوای واسه همین؟ من اشتباه کرده بودم، اما تو این اشتباه رو نکن. باور کن من واقعا سمین رو دوست دارم و اونم منو.